رادیو ممنوعه. رادیو ممنوعه. سلام عرض میکنم خدمت تمام مخاطبین عزیز چنل رادیو ممنوعه. امروز اومدیم تا براتون داستان یکی از اعترافات عزیزان رو بگیم. ضمناً این رو بگم که برای حفظ آبروی اشخاص اسمهایی که در داستان گفته میشه با اسمهای حقیقی متفاوته. قبل از اینکه بریم سراغ داستان یادتون نره چنل رو سابسکرایب بکنید و اگر از داستان خوشتون اومد ویدیو رو لایک بکنید و اعترافات خودتون رو میتونید به چنل تلگرام ما که آیدیشو در دیسکریپشن میذارم بفرستید. سلام، من رضا هستم. 22 سالمه. داستانی که میخوام براتون بنویسم تقریبا مربوط میشه به 3 سال پیش. یعنی وقتی که 19 سالم بود. من فقط یه خاله دارم که اسمش سمانه است و از مامانم کوچیک‌تره. الان 35 سالشه. خیلی هم زیبا و خوش‌اندامه. ما توی تهران زندگی میکنیم ولی خونه مادر بزرگم شهرستانه. مامانم و خالم تهران شوهر کردن. پدرم هم تک فرزند بوده. عمه و عمو هم ندارم. به خاطر همین خانواده ما خانواده خاله سمانه خیلی با هم ارتباط داریم. از موقعی که یادمه من خونه خالم بودم یا خاله سمانه و شوهرش می اومدن خونه ما. من تا وقتی بچه بودم هیچ احساسی نسبت به خاله سمانه نداشتم و رابطمون مثل مادر و فرزند بود. تا اینکه حدود 3-4 سال پیش احساس کردم خالم رابطش با من تغییر کرده و بیشتر با من شوخی میکنه. بیشتر دوره برم راحت میچرخه. یه بار که خودم و خاله سمانه توی خونهشون تنها بودیم، شوهر خالم هم سر کار بود. طبق معمول که خاله جلوی ما راحت بود، لباسای خونگی پوشیده بود، ولی اصل ماجرا اینه. خودم و خالم روی مبل جلوی تلویزیون نشسته بودیم. داشتیم فیلم میدیدیم که خاله دستامو توی دستاش گرفت. دستاش خیلی گرم بود. بعدش گفت رضا چشمات رو ببند. یه کاری باهات دارم. بعد که چشمامو بستم چند ثانیه فقط دستای گرم و لطیف خالمو احساس میکردم و هیچ اتفاقی نیفتاد. توی همین حال و هوا بودم که سردی لبهای خالم رو لپم احساس کردم. بعدش هم صدای یه بوس محکم که خالم از لپم کرد. این اولین باری بود که من از رفتار خالم تعجب کردم، چون گفتم رابطه من و خاله مثل مادر و فرزند بود. یا مثلا یه بار دیگه خاله زنگ زد و برام گفت رضا روز پنجشنبه بیا خونمون، حسین میخواد بره مأموریت. حسین شوهر خالم بود. من بدون هیچ فکر بدی یا وسوسه شیطونی چیزی رفتم خونش. آیفون رو زدم و خاله آیفون رو جواب داد. گفت رضا عزیزم بیا بالا. در با یک صدای خشن باز شد و من وارد خونه شدم. از دم در که وارد شدم کسی توی حال نبود. صدا زدم خاله. همگام با صدا زدن من خاله سمانه با یه تیپ خوشگل از اتاق زد بیرون. گفتم خاله چقدر خوشگل شدی. گفت خودم خوشگل بودم. گفتم خب حالا برای چی لباس بیرونی پوشیدی؟ گفت میخوام با هم بریم یه جایی. گفتم کجا؟ گفت بیا بریم خودت میفهمی. من در حیاطو باز کردم و خاله ماشین رو روشن کرد و از پارکینگ با مهارت خاصی بیرون اومد. من درها رو قفل کردم و سوار شدم. گفتم حالا نمیخوای یه جایی که میخوایم بریم و بگی؟ گفت نه صبر کن تا خودت ببینی. رفتیم بیرون شهر. حدود 10 کیلومتری از شهر دور شده بودیم که خاله زد به جاده خاکی. بعدش مقداری راه به یک منطقه سرسبز که در حاشیه یک رودخانه زیبا واقع شده بود رسیدیم. خالم ماشین رو پشت یک تخت سنگ نسبتاً بزرگ در کنار رودخونه پارک کرد. گفتم عجب جای بکر و زیبایی. گفت خالتو دست کم گرفتی؟ پیاده شد و رفت روی سنگی که کنار رودخونه بود نشست و منم رفتم و به اون طبیعت از روی سنگ نگاه کردیم. گفتم خب خاله برای چی اومدی اینجا؟ دستامو گرفت گفت میخواستم بگم دوست دارم رضا جان. من گفتم یعنی فقط میخواستی همینو بگی؟ خب برای چی اومدی اینجا بگی؟ آخه اینجا رمانتیک تره. از اون گذشته خواستم یه دوری هم زده باشیم. چند بار دیگه هم از این اتفاقات بین من و خالم رخ داد، اما من زیاد حساسیت نشون ندادم تا اینکه چند تا داستان سکسی خوندم و نسبت به خالم احساسم عوض شد و به نوعی بهش نظر داشتم. فکر کردم که شاید خالم با این کاراش میخواد بهم بگه که اونم نسبت به من نظر داره. به همین خاطر از اون به بعد منم رابطم باهاش عوض شد و دنبال یک فرصت بودم که کارشو بسازم. یه روز خودم و خودش توی خونه تنها بودیم و فرصتش پیش اومد. خواستم یه کاری کنم از همین کارهایی که تو اون داستانا میکردن. همین که خواستم دست از پا دراز کنم خالم محکم دستمو گرفت، نذاش کاری کنم و گفت رضا توی چشام نگاه کن. نگاه کردم. اشک توی چشاش جمع شده بود و آماده این بود که بزنه زیر حقیقه گریه. گفت رضا تو می‌خواستی چیکار کنی؟ با حالت بغض به تته پته افتادم و با صدای ترس و جسته گریخته گفتم خاله منو ببخش. آخه خودت یه طوری با من رفتار می‌کردی که احساس کردم بهم نظر داری و با این رفتارا می‌خوای بهم پا بدی. خالم با بغض گفت رضا خاله عزیزم
نمیخواستم بهت بگم، ولی تو از 1 سال پیش دکترت من و مامانت رو بدون اطلاع تو با همون حرف زد. گفت که رضا یه مشکلی پیدا کرده که میتونه منجر به مرگش بشه. دکترت گفت توی سرت یه غده سرطانی به وجود اومده که اگه بهت محبت کنیم و روابط عاطفی باهات داشته باشیم، از رشد این غده جلوگیری میتونیم بکنیم تا دکتر بتونه چند سال دیگه عملت بکنه و اون غده رو از توی سرت در بیاره. و منو بوس کرد و گفت رضا خاله، من تو رو از وقتی بچه بودی دوستت داشتم، مثل بچه خودم بودی و هستی، چون که خودت میدونی من و حسین هم بچه دار نمیشیم. گفت من از همون اول دوستت داشتم و همین حالا هم دوستت دارم، در آینده هم دوستت خواهم داشت. اون تا این مدت به خاطر حرفای دکترت سعی کردم بیشتر از این دوست داشتنم رو ابراز کنم. حالم گفت من تو رو حتی بیشتر از شوهرم حسین دوست دارم، ولی این دوست داشتن رو با هوا و هوس اشتباه نگیر. من دوست دارم یک نوع عشق آسمونی نسبت به پسر خواهرم داشته باشم. اونجا بود که منم اشک توی چشام جمع شد و فهمیدم که عشق آسمانی به هوس تبدیل نمیشه. باید به مردم اثبات می‌کردم که چقدر اشتباه فکر می‌کنن که وقتی پیر می‌شوند دیگر عاشق نمی‌شوند. آنها نمی‌دانند که وقتی دیگر عاشق نشوند پیر می‌شوند. تا داستان بعدی همراه رادیو ممنوعه بمانید.